Hi my dear friends, I'm Nazanin and welcome to another video of my travels. I hope you're doing well and you like my videos. I would be very happy if you press that subscribe button right now to join my channel and my friends. Let's watch the video together. درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. مجتمع تجاری کوروش از معماری و تجهیزات مدرنی برخورداره که همین موضوع باعث شده خیلیا برای گشت و گذار به اینجا بیایند و علاقه‌مندان زیادی در تهران و شهرهای دیگه داره. مرکز خرید کوروش در 18 طبقه ساخته شده که 9 طبقه آن زیر زمین هست که 7 طبقه از این 9 طبقه که در زیر زمین قرار داره فقط مختص پارکینگه. طبقه همکف واحدهای تجاری هستند. طبقه اول واحدهای تجاری در راهروی اصلی و تراریوم. طبقه دوم سرزمین بازی کوروش و فودکورت هست. طبقه سوم گیشه سینما، خانه بازی کودک و فست فود. طبقه چهارم سالن شماره 1 تا 6 پردیس سینمایی کوروش هست و همینطور رستوران که در ویدیوی بعدی حتما براتون ارسال میکنم. طبقه پنجم واحدهای اداری، تجاری، فرهنگی، سالن VIP، کافی شاپ و فست فود قرار داره. طبقه ششم هم سالن شماره 7 تا 12 پردیس سینمایی کوروش، بوفه سینما و رستوران قرار داره.
امیدوارم از این مرکز خرید زیبا و عالی لذت برده باشید و در ویدیوی بعدی رستوران و پردیس سینمایی کوروش رو با هم میبینیم. تا ویدیوی دیگر، بدرود.